سلام، کیمیا هستم. به یه ویدیوی دیگه خوش اومدید. پسران قورباغه یکی از میشه گفت معروفترین و عجیبترین پرونده های کره جنوبیه که شاید نمونه خیلی کوتاه و مختصرش رو توی یوتیوب فارسی دیده باشید، ولی خب در حد 5 دقیقه 10 دقیقه که جزئیات ماجرا رو اونجوری که باید خب بهتون نمیگن، به خاطر اینکه اولا جزئیاتش خیلی ناراحت کننده است، چون که به هر حال در مورد بچه هاست. و دوم اینکه همین اول کاری بهتون بگم که این پرونده حل نشده است، به خاطر که میدونم خیلیاتون پرونده حل نشده دوست ندارید. دیگه چه کاری وقتتون رو تلف کنم؟ اگر واقعا علاقه ندارید این ویدیو رو ببینید خب نبینید، ولی واقعا دلتون میاد معروف ترین پرونده کره جنوبی رو از دست بدید، مثلا که واقعا پروندهش عجیبه، حل نشده است، از اون حل نشده ها که واقعا ذهن آدمو درگیر میکنه. 26 مارس 1991 یه روز سه‌شنبه توی کره جنوبی بود که خب سه‌شنبه ها تعطیل نیست، ولی اون روز تعطیل رسمی بود. همه جا تعطیل بود، مدرسه ها، اداره ها، به خاطر اینکه بالاخره بعد از 30 سال انتخابات سراسری ریاست جمهوری برگزار شده بود. داستان ما دقیقاً از همون روز صبح سه‌شنبه شروع میشه. 6 تا دوست خیلی صمیمی اون روز صبح داشتن توی کوچه جلوی در خونه هاشون بازی میکردن. وو چل وون 13 ساله، جو هیو یون 12 ساله، کیم یونگ یو 11 ساله، پاک چن این 10 ساله، کیم جونگ سیک 9 ساله و در آخر هم کیم تیونگ 10 ساله. خب صبح زود وقتی که 5-6 تا بچه بخوان بازی بکنن سر صدا میشه، صدای همسایه ها در میاد. همین هم شد که یکی از همسایه ها از توی خونش اومد بیرون و شروع کرد داد و فریاد کردن که بابا جان ما خوابیم، برید یه جای دیگه بازی کنید. خب اون روز هم تعطیل بود دیگه، همه مونده بودن خونه هاشون. بچه هم به خاطر اینکه سر صدای بازیشون همسایه ها رو اذیت نکنه تصمیم گرفتن که برن یه جای یکم دورتر از خونه بازی کنن. یه تپه اون پشت مشتا بود به اسم تپه واریون که بچه ها بعضی وقتا میرفتن اونجا، جدای از این که بازی میکردن تخم سمندر هم جمع میکردن. دوست داشتن. نمیدونم واقعا کاربرد تخم سمندر چیه، ولی خب پسر بچه ها توی اون سن و سال از این کنجکاوی ها دارن دیگه. جدای از این که اونا واسه جمع‌آوری تخم سمندر میرفتن اونجا، یه پایگاه نظامی هم اون پشت، یعنی عقب‌تر از تپه قرار داشت. تقریبا میشه گفت روبروی تپه بود که خب خیلی از سربازایی که اونجا بودن همیشه بالای دکلا بودن، یا هم این که یه جایگاه تیراندازی هم اون کنار قرار داشت که بعضی وقتا سربازا میرفتن اونجا و تمرین تیراندازی میکردن. واسه همینم همیشه اونجا پوکه اسلحه و فشنگ و اینجور چیزا رو زمین ریخته بود. خب پسر بچه ها هم از این چیزا خوششون میاد. پسرا راه افتادن سمت تپه که برن تخم سمندر جمع بکنن که وسطای راه بود که کیم تیریونگ، همون که فکر میکنم 10 سالش بود، به بچه ها گفت که بچه ها من خیلی گشنمه. خب اینا صبح خروسخون از خونه زده بودن بیرون، اومدن داشتن بازی میکردن دیگه، صبحونه نخورده بودن. اون پسر خیلی گشنش بود، به دوستاش گفت که من میرم خونه میخوام صبحونه بخورم، باهاتون نمیام بالای تپه. برای همینم از دوستاش جدا شد و برگشت رفت خونه. پسرا به راهشون ادامه دادن تا اینکه وسطای راه مویون، برادر کوچیکتر جو هویون رو دیدن که داشت دوچرخه سواری میکرد. یکم هم با اون صحبت کردن، به اونم گفتن که میخوایم بریم تخم سمندر جمع بکنیم. بعد اینم اضافه کردن که کنار تخم سمندر، از اونجایی که گفتم اونجا پایگاه نظامی بوده، گفتن میخوایم بریم یه مقداری هم فشنگ و این چیزا که روی زمین میفته رو جمع بکنیم. قوطی و نمیدونم این چیزا هم سر راه جمع کرده بودن و خلاصه حسابی داشتن خوش میگذروندن. از مویون هم خدافزی کردن و براشون ادامه دادن. چند ساعت بعد، تقریبا ساعت 12:30 ظهر بود که تلفن خونه ووچولوون زنگ خورد. پدرش گوشی رو ورداشت، از اونجایی که تعطیل بود باباش خونه بود، گوشی رو ورداشت. مربی تکواندوی پسرش بود. بهش گفت که پسرت نیومده امروز کلاس، که پدر ووچولوون خیلی تعجب کرد. تلفن رو قطع کرد، رفت در خونه بقیه پسرا که ببینه اونا هم رفتن کلاس نرفتن خونه چجوریه. رفت در تک تک خونه‌هاشون و پدرای اونا هم گفتن که پسرای ما جدای از این که بر نگشتن خونه، ما هم همچین تماسی رو از طرف کلاس تکواندو گرفتیم. مربی به خونه های ما هم زنگ زده و گفته که پسرای ما همون روز نرفتن سر کلاس تکواندو. هر 5 تا پدر را افتادن توی محله دنبال پسراشون. دور و بر شروع کردن بگشتن، از آبرای پیاده میپرسیدن، یه کم هم از خونه دورتر رفتن، حتی رفتن اون تپه رو هم گشتن، ولی خب هیچ اثری از آثار پسرا نبود. بعد همینطور که داشتن دنبال بچه‌هاشون میگشتن، یهو مویون رو دیدن. مویون وقتی که دیدیم پدرها دارن دنبال بچه‌هاشون میگشتن، خب یکیشون بابای خودش میشد دیگه،
گفت که من پسرا رو دیدم داشتن میرفتن سمت تپه، گفتن که میخوایم تخم سمنده رو فشنگ جمع بکنیم. بعد پدرها رفتن پشت اون پایگاه نظامی رو هم بگردن. بعد پشت اون پایگاه نظامی هم یه مزرعه بود که توی اون مزرعه چند تا سگ و حیوانات مختلف اونجا بودن. بعد پدرها ترسیدن، گفتن که نکنه حیوانات مزرعه، سگ و اینا به بچه‌ها حمله کرده باشن. ولی خب اگرم به بچه‌ها حمله کرده بودن، به هر حال بچه‌ها باید حداقل زخمی میافتادن یه گوشه‌ای، ولی واقعا بچه‌ها اصلا اون دور و بر نبودن. پدرها به گشتن ادامه دادن تا اینکه دیگه شب شد و تصمیم گرفتن بالاخره به پلیس خبر بدن. خب بچه‌ها سنشون واقعا کم بود. وقتی که یه بچه گم میشه، تو همه پرونده ها ما دیدیم واسه بچه پلیس خیلی سریع پیگیری میکنه. ولی متاسفانه اون دوران همه درگیر انتخابات بودن. نیروهای پلیس به خاطر همین جریان انتخابات به هر حال یه سری تدابیر امنیتی باید برقرار میشد دیگه. همه درگیر بودن، پلیس نیرو نداشت. بعدم کسی اهمیت نمیداد. الان به قول خودشون موضوع مهمتری داشتن واسه صحبت کردن. واسه همینم وقتی که 5 تا پدر نگران رفتن اداره پلیس و گزارش گم شدن بچه‌هاشون رو دادن، اونجوری که باید و شاید بهشون توجه نکردن. و از اونجایی که اونا پسر بودن، ماجراجو بودن، شیطون بودن، پلیسا به پدراشون گفتن که پسراتون احتمالاً از خونه فرار کردن. یا همین که چون بازیگوشن یه گوشه مشغول بازی شدن، یا یادشون رفته برگردن، یا همین که دارن شیطنت میکنن از این کارهایی که پسرای این سنی انجام میدن. ولی خب اصلا حواسشون نبود که الان دیگه نصف شب شده. پسرا هر چقدر دنبال ماجراجویی و شیطنت باشن، دیگه حداقل وقتی گشنشون بشه برمیگردن خونه. 수사 진척 상황 같은 것이 썩 흡족하진 않으시죠, 솔직히. 하니까 워낙 단서가 없어가지고 이사 더 진척할 수가 없다 하는 말까지도 우리 보호자들한테 했습니다. 그리고 마지막으로 내가 말씀드리고 싶은 것은 이 전단을 보시면 아시겠지만은 처음에부터 시작해가지고 계속 전단은 실종으로 이렇게 내나왔습니다. 그런데 마지막 이번에 당국에서 내놓는 거 10만 장 정리해 뿌리는 거는 완전히 돌려가지고 가출로 몰아붙여가지고 이렇게 나왔습니다. به خاطر همین رفتارهای پلیس هم بود که پدرها تصمیم گرفتن که خودشون بگردن دنبال بچه‌هاشون. رفتن به محلهشون خبر دادن و بچه‌های محله هم اومدن کمکشون و شروع کردن دنبال بچه‌ها گشتن. تا اینکه 3 روز بعد به خونه یکی از پسرها یه ناشناس زنگ زد. 애들 데리고 있습니다. 엄청 고통스러워하고 있거든요. 애들 2명은 되게 아파요, 지금. گفت که هر 5 تا بچه پیش منن، حال 2 تاشونم خیلی بده. یه مقدار پولی رو هم تعیین کرد، گفت که فلان روز این مقدار پول رو بیارید توی ایستگاه راه آهن. خانواده ها همون موقع رفتن به پلیس خبر دادن. پلیس هم بهشون گفتن که خب این پول رو تهیه بکنید، برید به اون آدرسی هم که یارو بهتون گفته بیاید، ما هم مثلا از دور هواتون رو داریم. خانواده ها هم همین کارو کردن. هرچی پول داشتن روی هم گذاشتن. مبلغ مورد نظر که جمع شد، رفتن توی همون روزی که یارو مشخص کرده بود ایستگاه راهن. ولی خب هر چقدر وایسادن هیچ کس نیامد. بعد که اون تماس رو پیگیری کردن، متوجه شدن که اون تماس سرکاری بوده. فهمیدنم که کاری کی بوده، یعنی طرف رو تونستن گیرش بیارن. گفت که فقط میخواستم شوخی بکنم. رسانه ها و موقع ها درگیر اخبار مربوط به انتخابات بودن. تا 5 روز اول از بعد گم شدن بچه ها واقعا نه پلیس نه رسانه ها هیچ کس به این بچه ها اهمیت نمیداد. اصلا حتی تیتر خبری هم توی روزنامه ها در مورد بچه ها چاپ نشد. تا اینکه روز پنجم یکی از روزنامه های محلی خبر گم شدن بچه ها رو چاپ کرد. ولی خب یه اشتباه رسانه‌ای پیش اومد. به جای اینکه بخوان بنویسن بچه ها دنبال تخم سمندر بودن، به اشتباه گفتن که دنبال تخم قورباغه. یا اینکه واقعا اشتباه بوده، یا همین که شاید چون هر کسی نمیدونسته سمندر چیه گفتن به جاش بگیم قورباغه. واقعا مشخص نیست. با این حال همین اشتباه یا هر چیز دیگه‌ای باعث شد که این 5 تا پسر لقب پسران قورباغه‌ای رو بگیرن. 4 می یه برنامه تلویزیونی مختص بچه‌ها برگزار شد. اینجوری بود که خانواده‌های بچه‌ها اومدن توی اون برنامه نشستن. بعد به صورت زنده یه سری افراد میتونستن تماس بگیرن، حالا یا هر چیزی به ذهنشون میرسه بگن، یا اگر که چیزی میدونن، اگر شاهد جریان بودن. بعد یه نفر زنگ زد، همون موقع تلفنش رو وصل کردن. موقعی که تلفن رو جواب دادن، صدای یه پسر بچه اومد که داشت گریه میکرد و میگفت که من مامانم رو میخوام.
مادر یکی از پسرا به محض اینکه این صدا رو شنید افتاد گریه. مطمئن بود که این صدا صدای بچه‌شه. خب خیلی لحظه دردناکیه دیگه. اولا اون بچه داشته گریه میکرده، از اون ورم خب خانواده‌ها خوشحال شدن، گفتن که حداقل بعد از این 5 روزی هم که گذشته بچه‌هامون زندن. یه نور امیدی بالاخره توی دلشون روشن شد. ولی خب اون تماس گیرنده بلافاصله تلفن رو قطع کرد. بعدها که پلیس رد اون تماس رو زد، متوجه شدن که اون تماس هم یه شوخی فوق‌العاده مسخره بوده و اون تلفن هم مال مدرسه‌ای بوده که بچه‌ها توش درس می‌خوندن. یعنی یه نفر از توی خود مدرسه‌ای که بچه‌ها درس می‌خوندن زنگ زده بوده و این حرفا رو زده بوده. تنها سودی که این برنامه داشت این بود که این خبر بالاخره به گوش عموم رسید. پلیس هم مجبور شد که دیگه با خانواده ها همکاری کنه. اما میگم همچنان پلیس اونجوری که باید به خاطر این 5 تا بچه‌ای که واقعا ممکن بود جونشون هم توی خطر باشه تلاش نمی‌کرد. به خاطر همینم خانواده ها دیگه تصمیم گرفتن خیلی سفت و سخت دنبال بچه‌هاشون بگردن. خب از پلیس که آبی گرم نمیشد. تمام پدرها از شغلشون استعفا دادن. خیلی هاشون خب مغازه داشتن، مغازه هاشون رو بستن. خیلی هاشون توی اداره کار میکردن، از اداره ها استعفا دادن. هر روز میرفتن دنبال بچه هاشون میگشتن. اینو هم در نظر بگیرید که این خانواده ها اصلا ثروتمند نبودن. هرچی داشتن و نداشتن رو داشتن واسه پیدا کردن بچه هاشون خرج میکردن. یه کامیون هم اجاره کردن و روی اون کامیون پوستر و بنر و اینا میچسبوندن. مشخصات بچه‌هاشون، عکس بچه‌هاشون، مدام هم این پوسترها رو عوض میکردن که یاد بچه‌هاشون توی ذهن مردم زنده بمونه، که این اخبار همیشه ورد زبون مردم باشه. الان دیگه تب انتخابات هم خوابیده بود و نیروهای پلیس دیگه بهونه‌ای نداشتن که دنبال بچه‌ها نگردن. رئیس جمهور وقتم آقای روتیبو 300,000 تا نیروی پلیس رو در اختیار گذاشت که 24 ساعت بگردن تا بلکه این بچه‌ها رو پیدا کنن. مردمم واقعا کمک میکردن. خیلیا از نظر مالی هم به این خانواده‌ها کمک میکردن واسه همین پوسترها و بنرها و اینجور چیزا. این وسط‌ها مثل خیلی از پرونده‌های مشابه یه سری تئوریا هم میدادن. تئوری معروف که همون تئوریه که همیشه هست، تئوری آدم فضایی‌ها، که بچه‌ها رو آدم فضایی‌ها دزدیدن. یه تئوری دیگه این که بچه‌ها رو دزدیدن، الان بردنشون، دارن ازشون بیگاری میکشن. یه تئوری دیگه این بود که یه جزامی قاتل بچه‌ها رو دزدیده و الان کبد بچه‌ها رو خورده. خیلی خنده داره، ولی خب یه افسانه اون موقع بود که افرادی که جزام دارن، جزام همون خوره است، افرادی که جزام دارن اگر که کبد بچه رو بخورن جزامشون خوب میشه. این هم یه تئوری بود واسه خودش دیگه. تئوریای دیگه این بود که یه قاتل دیوونه توی شهره، یه قاتل سریالی بچه کش توی شهره. یه تئوری دیگه این بود که نیروهای کره شمالی تونستن خودشون رو وارد خاک کره جنوبی کنن و این بچه ها رو بکشن. ولی خب همه این تئوریا میشه گفت یکم الکی و بی‌معنیه. یه تئوری دیگه که مهمترین تئوری این پرونده است اینه که همون پایگاه نظامی که پشت تپه ها بود توی گم شدن بچه ها و یحتمل توی قتلشون دست داره، که در مورد این تئوری بعداً بیشتر صحبت میکنیم. از اونجایی که هم مویون و هم چند تا دیگه از همکلاسی‌های بچه‌ها که اون روز توی راه، توی مسیر بچه‌ها رو دیده بودن و میدونستن بچه‌ها دارن کجا میرن و همه گفته بودن که بچه‌ها رفتن پشت تپه، واسه همینم مردم داوطلب و نیروهای پلیس یه چیزی هولوش 500 بار اون تپه ها رو گشتن به امید اینکه یا حالا خود بچه‌ها رو پیدا کنن یا جسدشون رو یا حتی یه تیکه لباس. ولی اصلا فایده نداشت. هیچ چیزی از بچه‌ها اونجا نتونستن پیدا کنن. حتی از هلیکوپتر کمک گرفتن، از بالا شروع کردن بگشتن، ولی فایده ای نداشت. یه سری شاهدا هم بودن، مثلا یه خانمی بود که توی همون تپه‌های واریونگ زندگی میکرد. به پلیس گفت که اون روز صبح من ساعت 9 یادمه که این 5 تا بچه رو دیدم. یکی دیگه از همکلاسی‌های بچه‌ها که توی کلاس تکواندو باشون بود گفت اتفاقا اون روز من و داداشم و بابام هم تو تپه‌ها بودیم. اتفاقا ما هم داشتیم دنبال تخم سمندر میگشتیم که یهو صدای جیغ و فریاد شنیدیم. من مطمئنم هستم که صدای دوستان بوده. خب نمیدونم چه جوری از صدای جیغ مطمئن بوده که صدای دوستاش بوده، ولی خب حرفش زیاد منطقی نبود، به خاطر اینکه خب اگر
صدای جیغ دوستاشو شنیده، یعنی ساعت 9 صبح یه بلای سر این 5 تا بچه اومده، در صورتی که مویون ساعت 12 ظهر پسرا رو دیده بود که همشون هم صحیح و سالم بودن. نه اینکه اون پسر بچه دروغ گفته باشه که ساعت 9 صبح صدای جیغ و فریاد شنیده. ممکن بوده، ولی خب اون صدای جیغ میتونسته صدای جیغ هر کسی باشه، یا هم حتی ممکن بود واقعا صدای دوستاش باشه، ولی خب جیغی که از روی حالا هیجان بوده، شاید داشتن یه گوشه‌ای بازی میکردن دیگه. پسر بچه‌ها وقتی با همن حسابی سر صدا دارن دیگه. از اونجایی که نه مظنونی وجود داشت و نه مدرکی، یعنی مثلا حتی اگر یه لنگ کفش از بچه‌ها پیدا میکردن، یه کلاه، یه تیکه لباس، یه وسیله شخصی، میتونستن یه سری فرضیات محکمتر بدن، ولی خب پلیس هیچی تو دستش نداشت. واسه همینم واقعا اونجوری که باید دنبال بچه‌ها نمیگشت. رئیس سازمان بین‌المللی کودکان گمشده آقای نی جو بونگ خیلی به خانواده ها کمک میکرد. خانواده ها به خاطر اینکه اسم بچه هاشون همیشه توی ذهن مردم بمونه، مرتب با رسانه ها صحبت میکردن، چون خب رسانه ها واقعا میتونن توی این زمینه مفید باشن، میتونن کمک بکنن. بعد این آقای نیجو بون که بهتون گفتم مال سازمان بین المللی کودکان گمشده بود، این همیشه پیش این پدرها بود، خیلی حمایتشون میکرد، خیلی بهشون کمک میکرد. بعد میدید که بعضیا میان به اسم خبرنگار با این پدرها مصاحبه میکنن، ازشون یه سری سوالا میپرسن، بعد رفتارشون خیلی مشکوک بود. این آقای جوبونگ هم یه سری یکیشونو گیر آورد، رفت بهش گفت که میگم تو واسه کدوم نشریه کار میکنی. یارو دستپاچه شد. بعد آقای جوبونگ بهش گفت که کارتتو بهم بده. اونم یه کارت در آورد بهش داد، ولی خب اون کارت خیلی عجیبی بود. یعنی اینجور نبود که کارت عضویتش باشه، مثلا نشونه‌هایی که نشون بده که این آدم داره توی یه نشریه کار میکنه، اصلا همچین چیزی نبود. فقط یه کارت بود که روش یه شماره و یه اسم بود. اون آقای جوبونگ هم وقتی که پی این قضیه رو گرفت، متوجه شد که این افراد مشکوک در واقع واسه یه سازمان جاسوسی دارن کار میکنن. بعد کلاً هم کارشون چی بود؟ اینا پدرها رو مظنون قرار داده بودن، میگفتن که این پدرها خودشون یه دستی توی کار دارن. واسه همینم به اسم خبرنگار میومدن با این پدرها صحبت میکردن که بالاخره یه جورایی این تیکه های پازل رو مثلا بزنن کنار هم و متوجه بشن که آره این پدرها دقیقاً چه بلایی سر بچه‌ها آوردن. یعنی به جای اینکه به این پدرای بیچاره کمک بکنن که بچه‌هاشون رو پیدا کنن، تازه الان میگفتن که اینا خودشون مظنونن، اصلا خودشون توی گم شدن بچه‌هاشون دست دارن. از اونجایی که پدرها الان 24 ساعت داشتن دنبال بچه‌هاشون میگشتن، بیکار شده بودن، منبع درآمد خانواده‌ها خب محدود شده بود، از اون طرفم عصبی شده بودن، نگران بچه‌هاشون بودن، خیلی هاشون الکلی شدن، خیلی هاشون فقط و فقط به زور قرص خواب میتونستن بخوابن. یکی از پدرها که اصلا نمیخواست بخوابه، اونجور که خودش به بقیه گفته بود، میگفت که شبا که میخوابم خواب پسرمو میبینم، از این میترسم که یه شب توی خواب یه چیز بدی در موردش ببینم، واسه همینم میترسید بخوابه. 3 سال گذشت. آپریل 1994 بالاخره پدرها تصمیم گرفتن که برگردن سر کارشون. کلی بدهی بالا آورده بودن به خاطر اینکه خرجای خونه زندگیشون یک طرف، از طرفی هم کلی واسه پیدا کردن بچه‌ها خرج کرده بودن. کامیون اجاره کرده بودن، پوستر و بنر چاپ کرده بودن. از طرفی هم چند تا خواننده و کارگردان و نویسنده و اینا اومده بودن از این پدرها پول گرفته بودن که از بچه‌هاشون توی آثارشون اسم ببرن. مثلا یه یارویی بود خواننده بود، توی کنسرتش اسم بچه‌ها رو آورد که چی؟ که حالا یه کمکی به روند پرونده کرده باشه. یا حتی همون موقع‌های فیلم از این بچه‌ها ساختن در مورد این اتفاقی که افتاده بود که مثلا کمک بشه به بچه‌ها. 아버야, 어머야. 여보세요? ولی هیچ کدومش تاثیر مثبتی نداشت، به جز اینکه باعث شد پدرها بیشتر توی بدهی فرو برن. از موقعی که پدرها برگشته بودن سر کار، دیگه واقعا هیچ کس این پرونده رو پیگیری نمی‌کرد، تا اینکه کم کم پرونده سرد شد. یه شب از همون پایگاه نظامی که پشت تپه ها بود با خانواده یکی از بچه‌ها تماس گرفتن. بهشون گفتن که بقیه خانواده های این بچه‌ها رو هم جمع کنید و فلان روز نصف شب ساعت مثلا 2-3 صبح بلند شید بیاید اینجا. اونا هم
همین کارو کردن. یه روز صبح ساعت 2:30 پا شدن رفتن پایگاه نظامی. اون شب هوا بارونی بود، خیلی هم تاریک بود. خانواده ها رفتن توی پایگاه، سربازا و افسرای اونجا ازشون استقبال کردن، باشون صحبت کردن، بهشون گفتن که ما هیچ دستی توی گم شدن بچه‌هاتون نداریم، ولی خب میخوایم بهتون کمک کنیم. و خب کمکشون چی بود؟ خانواده ها رو نشوندن، بهشون گفتن که از اونجایی که خب ما ابرنیرو هستیم، ابرقدرت هستیم، میخوایم بهتون قدرت بدیم، بهتون سوپر پاور بدیم. با این قدرتی که ما میخوایم بهتون بدیم، نمیدونم واقعا چجوری توصیفش بکنم، یعنی ما آدمای قدرتداری هستیم، به شما یه قدرتی رو انتقال میدیم، شما میشینید اینجا چشاتون رو میبندین، دستاتون اینجوری میذارید روی سرتون، از همین چیزایی که این آسیای شرقی ها بهش اعتقاد دارن. بعد اگر که خوب بتونید تمرکز کنید و از این قدرتی که قراره بهتون انتقال بدیم درست استفاده کنید، میتونید توی تصوراتتون بچه‌هاتون رو ببینید که بچه‌ها کجان. خلاصش کنم واسهتون، خانواده ها رو نشوندن، مجبورشون کردن که خب چشاشون رو ببندن، دستاشون رو بزنن روی سرشون و مثلا بهشون قدرت انتقال دادن. حتی فکر کردن بهشون واقعا خنده داره. بعد یهو مادر یکی از بچه‌ها شروع کرد به داد زدن، شروع کرد به جیغ کشیدن، از جاش بلند شد. تمام سربازا هم از جاشون بلند شدن. مادر اون بچه از توی پایگاه دوید اومد بیرون، هوا تاریک و بارونی بود. سربازا هم دنبالش، خیلی خوشحال از اینکه بالاخره خب این قدرت ما جواب داده و این مادر تونسته توی تصوراتش ببینه که چه اتفاقی واسه این 5 تا بچه افتاده. اون مادر از پایگاه دوید بیرون و تا یه مسیری همینطور رفت و جیغ میزد، سربازا هم دنبالش، تا اینکه اون خانم رسید یه جا و قبل از اینکه چشاشو باز کنه داد زد که بچهای ما اینجان. ولی خب هیچ کس اونجا نبود. 2 سال گذشت. 12 ژانویه 1996 یه روانشناس به اسم کیم گاوان اومد اداره پلیس و گفت که من یه سری چیزا میدونم، میخوام باهاتون در مورد این پرونده صحبت کنم. من پرونده رو کامل آنالیز کردم و میخوام بهتون بگم که چه اتفاقی افتاده. من یه سری مدارک دارم که نشون میده که پدر جونگسیک تمام بچه‌ها رو به قتل رسونده. پدر جونگسیک بچه‌ها رو کشته، بعدم هر 5 تاشون رو توی خونش دفن کرده. نمیدونم سر چه حسابی به حرفای اون روانشناس اعتماد کردن، ولی خب پلیسا رفتن که خونه بابای جونسیک رو بکنن و بچه‌ها رو پیدا کنن. موقعی که داشتن خونه رو میگشتن چند تا کفش بچه توی خونه پیدا کردن. به محض اینکه چششون به کفشا افتاد گفتن که دمت گرم، حق با تو بود، این مرد بچه‌ها رو کشته. ولی خب به این فکر نمی‌کردن که خب جونگسیک خودش بچه بوده، این کفشا میتونسته مال خود جونگسیک باشه، چون پدرش میگفت بابا این یه جفت از این کفشا مال جونگسیک، بقیه‌اش هم مال بچه‌های دیگه‌مه. چند تا بچه دیگه توی اون خونه زندگی میکردن، ولی خب اونا میگفتن که نه، اینا کفشای بچه‌هاست، همون بچه‌هایی که تو کشتیشون رو توی حیاط خونه دفنشون کردی. خونه پدر جونگسیکو زدن خراب کردن، دیواراشو، زمینشو، یعنی کنفیکونش کردن، خونه رو نابودش کردن. ولی خب نه بچه اونجا بود، نه جنازه‌ای، نه لباسی، هیچی. حالا چرا اون روانشناس اصرار داشت که پدر جونگسیک این کار کرده؟ به خاطر اینکه بعد اینکه خب گزارش گم شدن بچه‌ها رو به اداره پلیس داده بودن، اولین نفر خب با خانواده‌ها صحبت میکنن دیگه. تنها کسی که نتونسته بود درست حسابی ثابت کنه که لحظه‌ای که بچه‌ها گم شدن و 3 ساعت بعدترش رو کجا بوده، پدر جونگسیک بوده. یعنی اون روانشناس معتقد بود که پدر جونگسیک بچه‌ها رو کشته و توی 3 ساعت بچه‌ها رو برده و دفن کرده. و خب از اونجایی که این فیلمایی که الان بهتون نشون دادم و حالا شما دارید میبینید، اون موقع از اخبار هم پخش شده بود و همه میگفتن که آره پدر جونگسیک این کار کرده. پدر جونگسیک افسردگی خیلی شدیدی گرفت، غم گم شدن پسرش از یه طرف، الان بهش تهمت زده بودن، اون بیپولی، مشکل الکلش، و چند سال بعد توی 49 سالگی حتی قبل از اینکه بفهمه چه اتفاقی واسه پسرش افتاده از دنیا رفت. چند سال دیگه هم گذشت تا اینکه بالاخره سپتامبر 2002 بقایای اجساد پسرا رو تونستن پیدا بکنن. و خب عجیب ترین نکته این پرونده میشه گفت اینجاست که اون بقایا رو دقیقاً توی تپه‌های واریونگ پیدا کردن، جایی که طبق ادعاهای پلیس 500 بار یا شاید هم حتی بیشتر اونجا رو گشته بودن، چه زمینی چه هوایی، اونجا رو بارها و بارها گشته بودن. چجوری؟
الان بقایای اجساد پسرها اونجا پیدا شده بود. و خب وقتی که بهتون میگم بقایا، یعنی اینکه هیچی از اون بچه‌ها باقی نمونده بود. اجسادشون کاملا تجزیه شده بود. بعد مدل کنار هم قرار گرفتنشون هم اینجور بود که همشون اینجوری کنار هم جفت جفت بودن. خب گوشتی نبود که شما بتونی تصور بکنی که لحظه‌ای که از دنیا رفتن به چه شکلی بودن، ولی اونجوری که خیلی ها میگن، کسایی که دیده بودن این صحنه رو میگفتن انگاری لحظه‌ای که این اتفاق واسهشون افتاده کنار هم حالا دراز کشیده بودن، انگار همدیگه رو بغل کرده بودن. یه همچین چیزی بود، شکل استخونا، فرم استخونا یه جوری بود که انگار این بچه‌ها همدیگه رو بغل کرده بودن. به جز استخون، کفش و لباسای بچه‌ها هم همون جایی که بقایای جسدشون رو پیدا کردن پیدا شد. حتی جمجمه یکی از بچه‌ها رو که بررسی کردن متوجه شدن که ارتودنسی داره دندوناش، که مادر یکیشون تایید کرد که آره پسرش موقعی که گم شده بوده دندوناش ارتودنسی کرده بوده. لباسای بچه‌ها رو هم که به خانواده‌هاشون نشون دادن، هر کدوم تونستن تایید کنن که خب این لباس بچه من بوده، اون کفش بچه من بوده. یعنی بدون اینکه حتی این بقایا رو آزمایش بکنی میتونستی متوجه بشی که واقعا این بقایا متعلق به پسرها بوده. و خب یه سری چیزای خیلی عجیب هم توی صحنه جرم وجود داشت. لباس یکی از پسرها که یه بلوز آستین بلند بود، یه گره این شکلی داشت، یعنی آستیناش این شکلی گره زده شده بود. شبیه این که یه نفر انگار اینجوری آستیناشو گره زده بوده که این بچه نتونه فرار کنه. وقتی که اون گره ها رو باز کردن، از توی اون گره ها یه سری پوکه و فشنگ اسلحه افتاد بیرون. بدترین اتفاقی که اون روز افتاد این بود که پلیس صحنه جرم رو کاملا نابود کرد. اگر پرونده 3 اسپرینگفیلد رو دیده باشید متوجه میشید که چی میگم. بحث تمیزکاری نبود، اما خب روند پرونده ها به این شکله که وقتی که یه صحنه جرمی پیدا میشه، اولا باید صحنه رو کامل ببندن. دوما باید قبل از اینکه اصلا کسی وارد اون صحنه بشه به کارشناس متخصص صحنه جرم زنگ بزنن. کارشناس اولین کسیه که، یعنی در واقع میشه گفت تنها کسیه که باید توی اون صحنه حضور داشته باشه. اصلا نباید به چیزی دست بزنن. ولی خب پلیسا به همه چیز دست زدن. لباسای بچه‌ها رو برداشته بودن، به خانواده‌ها نشون میدادن، بگید این لباس بچه شماست، نیست فلان. به تمام استخونا دست زده بودن. بعد خب وقتی که بقایای اجساد پیدا میشه، مثلا یه جمجمه اینجاست، 2 تا مثلا استخون دست اینجاست، استخون مثلا تنه اینجاست، دیگه خودتون تصور کنید دیگه. بعد پلیسا خب به هر حال باید اینا رو جمع آوری میکردن که بفرستن آزمایشگاه. از اونجایی که کارشناس توی صحنه حاضر نبود و به کارشناس 2 ساعت بعد زنگ زدن که بیاد، خود پلیسا اومده بودن یه گوشه یه پارچه گذاشته بودن که مدارک رو وردارن و ببرن با خودشون. بعد دسته‌بندی هاشون اینجوری بود که جمجمه ها یه طرف، مثلا استخونای پا یه طرف، استخونای مثلا بالاتنه یه طرف. نیومده بودن بر اساس هر بچه استخونا رو بچینن، مثلا جمجمه یکی از بچه‌ها اینجا، مثلا استخونای دستش اینجا، که بدونن اینا مال این بچه است، اینا مال این بچه است. کلا زده بودن صحنه جرم رو نابودش کرده بودن. وقتی هم که بعد 2 ساعت بالاخره یادشون افتاد که باید به کارشناس زنگ بزنن، کارشناس موقعی که رسید اونجا و دید که چه اتفاقی افتاده خیلی عصبانی شد. ولی خب خدا رو شکر بالاخره بعد از چندین ساعت با کلی سختی تونست استخونا رو از همدیگه جدا کنه و مال هر بچه رو بذاره توی قسمت مربوط به خودش. تمام بقایای اجساد و لباسا و هر چی که توی صحنه جرم بود رو به آزمایشگاه فرستادن تا مورد بررسی قرار بگیره. و چند ساعت بعد بود که پلیس یک کنفرانس خبری برگزار کرد. 현재 드러난 여러 가지 정황을 볼 때는 이런 저체온사일 가능성이 가장 높은 거로 저희들은 추정합니다. 뭐 파가지고 묻은 흔적. 예, 그런 것보다는 왜냐하면은 여기가 당시에 그날 그 지방자치 선거한 날이었는데 비가 왔습니다. همون موقع هم توی کنفرانس خبری قبل از اینکه اصلا چیزی اتفاق افتاده باشه، آزمایشگاه نتیجه ای رو واسهشون فرستاده باشه، به مردم گفتن که بچه‌ها به خاطر سرمازدگی فوت کردن. اونجوری که خودشون میگفتن شبی که بچه‌ها گم شده بودن هوا 3 درجه سلسیوس بوده. خب سرد بوده دیگه، یحتمل بارون هم می اومده. ولی خب این که آیا اون شب بارونی بوده یا نه رو 100% مشخص نکردن. گفتن که آره بچه‌ها داشتن تو تپه‌ها بازی میکردن، سرد شده، از سرما یخ زدن.
در صورتی که خب اون بچه ها همچین کوچیکم نبودن، از 9 ساله تا 13 ساله بودن. اگر 1% اون شب توی تپه ها سردشون شده بوده، اون تپه ها تا خونه های بچه ها یه چیزی هلوش 2 الی 3.5 کیلومتر فاصله داشته. خیلی راحت میتونستن از تپه ها بیان پایین برگردن خونه، یا میتونستن فریاد بکشن، از کسی کمک بخوان. بعدم 3 درجه درسته که زیاده، ولی خب وقتی که -0 بشه اونقدری یخ بندون میشه که تو نتونی حتی از جات تکون بخوری. بعد از شنیدن این خبر، آقای به اسم چوی وونسیوک و تیمش که عضو فدراسیون کوهنوردی کره جنوبی بودن، تصمیم گرفتن که خودشون بررسی کنن. این چیزایی که من بهتون گفتم در رابطه با اینکه آدم توی هوای 3 درجه که یخ نمیزنه و اینکه بچه‌ها میتونستن همون موقع برگردن خونه رو، این آقای وونسیوک هم به پلیس گفت. و در کنار همه اینو هم اضافه کرد که خب باشه، اگر همین اتفاق افتاده، اگر بچه‌ها بنا به هر دلیلی یخ زدن و افتادن اونجا، اولا چجوری شما 500 بار اونجا رو گشتید و اون موقع اجساد پسرها رو پیدا نکردید؟ و دوما اگه بچه‌ها یخ زدن، اجسادشون، در واقع همون بقایای اجسادشون، باید روی سطح زمین پیدا میشد، ولی بقایای اجساد بچه‌ها به صورت چال شده پیدا شد. 2 مرد محلی کوهنورد که داشتن بلوط جمع می‌کردن این بقایا رو پیدا کرده بودن. اولش یه تیکه لباس دیده بودن، بعد که اومده بودن متوجه شدن که یه حالت گودال ماننده که یه سری بقایای استخون توشه، که بعد که پلیس اومده بود بیشتر گشته بود به بقایای دیگه رسیده بود. یعنی مشخص بود که این بچه‌ها یا خودشون یا بقایاشون چال شده بوده اونجا. ولی خب این هم یه نکته ای داره، اگر هم کسی بقایا رو بعدها آورده بوده اونجا چال کرده بوده، هیچ جوره امکان نداشته. به خاطر اینکه درسته پلیس صحنه جرم رو خراب کرد، ولی خب یه سری عکس‌ها گرفته بودن. اینکه بقایای یه سری اجساد رو ببری یه جا چال کنی، خب به صورت بی‌نظم دیگه، همینطور همه رو چال میکنی، خاک میریزی روش. ولی موقعی که بقایا رو پیدا کرده بودن، هر جسد توی همون نقطه خودش قرار داشته. یعنی میشه گفت بقایای چال نشده بوده. اگر هم چیزی چال شده، در واقع خود اجساد بوده که بعدها به مرور تجزیه شده بودن. و خب اگر بچه‌ها روی سطح زمین یخ زده بودن و از دنیا رفته بودن، حیوانات الان تیکه پاره‌شون کرده بودن. استخونا یک جا پیدا نمی‌شد. مثلا خب یه سگ حمله بکنه، گوشتشون رو بخوره، و خب مثلا یه پای یکی از بچه‌ها باید استخونش اونور پیدا می‌شد، یه تیکه لباس باید اونور پیدا می‌شد. اگه پرونده ازاریا چمبرلین رو دیده باشید متوجه میشید که دارم چی میگم. و خب حالا دوباره باید برگردیم سراغ اون پایگاه. بقایای اجساد بچه‌ها رو تو 100 متری اون پایگاه پیدا کردن. اون پایگاه جفتش هم یه جایگاه تیراندازی بود که سربازا و تیراندازا و افسرهای پلیس معمولا واسه تمرین میرفتن توی اون جایگاه. که خب اسلحه‌ای هم که توی اون پایگاه استفاده میشد اسلحه M16 بود که با اسلحه M16 تا تقریبا میشه گفت 2 کیلومتری یا حتی شاید هم بیشتر میتونی تیراندازی بکنی. و خب یعنی امکانش این بود که از طرف سربازا به بچه‌ها تیراندازی شده بوده، حالا یا عمد یا غیر عمد. و خب نباید یادمون بره که توی آستین گره زده یکی از بچه‌ها کلی فشنگ و گلوله پیدا کرده بودن. رسانه‌ها خیلی سریع این یکی خبر رو هم پوشش دادن و دیگه الان همه مطمئن بودن که کار پایگاه نظامیه. با این حال پایگاه نظامی اعلام کرد که درسته این فشنگا، این گلوله ها مال ما، اسلحه M16، ولی کار ما نیست. ما مطمئنیم که کار سربازای ما نیست. به خاطر اینکه اون روز سه‌شنبه که یه روز تعطیل رسمی بوده به خاطر روز انتخابات، سربازا و افسرای ما اکثرا یا تعطیلات رفته بودن، مرخصی بودن، هیچکس نبوده. هیچکس اصلا اجازه نداشته. اون روز در جایگاه تیراندازی کلا بسته بوده، کسی نمیرفته اونجا تمرین بکنه. ولی خب افسرای پلیس، افسرای بالا رتبه، سربازا نه، اونا اجازه داشتن که وارد جایگاه تیراندازی بشن. یه سری گزارشات خیلی موثق هم هست که یه افسر پلیس دقیقاً همون روز توی جایگاه تیراندازی داشته خشاب اسلحه‌اش رو خالی می‌کرده. حالا داشته از شر گلوله‌های اضافهش خلاص می‌شده یا داشته تمرین می‌کرده، کسی نمیدونه. ولی خب اسم اون افسر
هیچ وقت منتشر نشد. ولی خب اون پایگاه هیچ وقت این مسئولیت رو قبول نکرد و گفتن که کار ما نیست، کار سربازا و افسرای ما نیست. اصلا اون روز کسی اونجا تمرین تیراندازی نکرده که عمدن یا غیر عمد به بچه‌ها شلیک کرده باشه. و از طرفی در حالی که همه مردم مطمئن بودن که کار پایگاه نظامیه، پلیس حتی نرفت بررسی بکنه. پلیس اصلا نرفت که از سربازا و از افسرها سوال بکنه. این چیزایی که من بهتون گفتم که خود پایگاه اعلام کرد، خودشون اومدن اعلام کردن، یعنی دست پیشو گرفتن که پس نیافتن. خودشون اومدن جلو گفتن که نه، کار ما نبوده. نتیجه کالبد شکافی نشون میداد که روی جمجمه یکی از پسرها یه سوراخ بوده، ولی خب این سوراخ نمیتونسته از یه اسلحه باشه. طبق گفته های کارشناس صحنه جرم، اگر یه نفر به جمجمه یه نفر دیگه شلیک بکنه، بعدها که توی آزمایشگاه جمجمش بررسی بشه، اون جمجمه جدای از این که سوراخ میشه، ترک هم میخوره. گلوله اسلحه باعث ترک هم میشه. ولی خب روی جمجمه این پسر فقط یه سوراخ بود که میشه هم از یه دید دیگه نگاش کرد. طبق گفته های همون کارشناس که با تفنگ بادی اگر به سر یه نفر شلیک بکنی، میتونه همچین ردی رو به جا بذاره، یعنی میتونه فقط سوراخ بکنه و باعث ترک نشه. جدای از جمجمه اون پسر، روی یه سری از استخونای دیگه، حالا مشخص نبود استخون دست، استخون پا، یه سری بریدگی دیده میشد. یه سری بریدگی که باعث شده بود لبه استخونا تیز بشه. پلیس معتقد بود که تمام این بریدگی ها به اضافه اون سوراخی که روی جمجمه یکی از پسرها ایجاد شده بوده، بعد از مرگ اتفاق افتاده. ولی خب کارشناس کاملا مخالف بود. کارشناس بقایای اجساد پسرها رو واسه یه آزمایشگاه توی آمریکا فرستاد. اونا هم بررسی کردن و چند وقت بعدم نتیجه رو اعلام کردن. گفتن که این پسرها قبل از اینکه فوت کنن توسط مرد یا مردانی این آسیبا بهشون وارد شده بوده. آسیبا منظورم همون بریدگی‌های روی استخونا و اون سوراخی بود که توی سر یکی از پسرها به وجود اومده بود. و خب از اونجایی که پلیس به همه گفته بود که پسرها به خاطر سرمازدگی فوت کردن و علت مرگشون هایپوترمیاه، الان اون آزمایشگاه آمریکایی اعلام کرده بود که تمام پسرها به خاطر ضربات شدیدی که به سرشون وارد شده بوده از دنیا رفته بودن. به خاطر تجزیه شدید اجساد به اضافه گندی که پلیس سر صحنه جرم زد و کلاً صحنه رو خراب کرد، به جز این مواردی که بهتون گفتم، هیچ اطلاعات دیگه‌ای به دست نیامد. نه مدرک جدیدی، نه مظنونی، هیچ. کارشناس معتقده که اجساد تمام مدت همونجا بودن. همونجا هم از بین رفتن و همونجا هم تجزیه شدن. در مورد محدودیت زمانی پرونده ها که اطلاع دارید که واقعا به نظر من یکی از مسخره ترین اتفاقاییه که واسه یه پرونده میتونه بیفته. ولی خب خدا رو شکر سال 2006 محدودیت زمانی پرونده پسران قورباغه‌ای از روی پرونده برداشته شد. یعنی اینکه حتی اگه همین فردا هم یه خبر جدیدی بشه یا یه نفر رو دستگیر بکنن، شامل مجازات میشه. بعد از این که دیگه بررسی‌های آزمایشگاه ها تموم شد و دیگه خب از بقایای پسرها هیچ نتیجه جدیدی نمیتونستن به دست بیارن، بقایا رو به خانواده‌هاشون تحویل دادن. 개구리를 잡으러 간다며 집을 나선 뒤 11년 6개월 만에 싸늘한 죽음으로 돌아온 그리운 얼굴들. 그리고 시신이 발견된 지 2년이나 흐른 오늘 미완의 장례식을 올립니다. خانواده ها استخونای بچه هاشون رو سوزوندن و همشون رو توی دریاچه ریختن. به قول خودشون بچه های ما تا لحظه مرگ کنار هم بودن و داشتن با هم دیگه بازی میکردن. پس واسه همینم دوست داریم اون دنیا هم همچنان کنار هم باشن و با هم دیگه بازی بکنن. حالا یه جنبندی کلی در مورد این که چه فرضیه درست درمونی میشه در مورد این اتفاق داد. این که واقعا چه اتفاقی افتاده. فقط یه فرضیه وجود داره که تقریبا میشه گفت همه مطمئنن این اتفاقیه که افتاده. پسرها بعد از این که رفته بودن دنبال تخم سمندر بگردن، اتفاقی گذرشون به اون پایگاه نظامی میفته. یه افسر همون موقع داشته تمرین تیراندازی میکرده. خب فاصله دور بوده، بچه ها رو ندیده، خدا میدونه. اشتباهی به یکی از بچه ها شلیک میکنه. از اونجایی که خب اونا افسر بودن یا شاید هم حتی کار یه سرباز بوده، بقیه بچه ها شاهد این قضیه بودن.
اون افسر یا سرباز اومده سراغ بچه ها و بقیه بچه ها رو هم کشته و از بین برده، که یکم میشه گفت این فرضیه منطقیه که فقط به یکی از بچه ها شلیک شده و بقیه پیرو شاهد بودن این قضیه کشته شدن، چون که فقط یکی از بچه ها توی سرش سوراخ دیده میشد. و خب از اونجایی که آزمایشگاه آمریکا اعلام کرد که همه پسرها به خاطر ضربات شدیدی که به سرشون وارد شده از دنیا رفتن، این مشخصه که بچه ها قبل از اینکه از دنیا برن کتک خورده بودن، یعنی دلیل مرگشون سرمازدگی نبوده. و از اونجایی که کنار اجسادشون گلوله و فشنگ و اینجور چیزا پیدا کرده بودن، میگن که شاید هم این گلوله ها چون که فشنگا همه خالی بودن، بعضیاشون البته استفاده نشده بودن، که این باعث میشه که باز همین وسط یه دوگانگی ایجاد بشه که اونایی که استفاده شده بودن یعنی به بچه ها خورده بودن، اون فشنگا همونجا افتاده بودن. یعنی نمیشه واقعا متوجه شد که فشنگا به بچه ها برخورد کرده بودن یا اینکه از اونجایی که بچه ها به مویون گفته بودن ما داریم میریم پشت تپه ها هم تخم سمندر جمع کنیم و هم فشنگ و گلوله و پوکه و اینجور چیزا، شاید هم این چیزایی بوده که بچه ها جمع کرده بودن. از اونجایی هم که توی گره آستین یکی از پسرها اون فشنگا رو پیدا کردن، هیچی مشخص نیست. و خب توی خیلی از پرونده ها یه سری مسائل هست که قراره ما هیچ وقت نفهمیم، مثل اینکه شاید اولا دروغ گفتن که بالای تپه ها رو 500 دفعه گشتن، و دوم اینکه شاید دروغ گفتن که اون پوکه ها و اون فشنگا رو کنار اجساد و توی گره اون لباس پیدا کردن. شاید واقعا این پوکه ها و این فشنگا رو توی خود بدن بچه ها روی استخوناشون پیدا کردن و صداشو در نیاوردن. هیچ کس نمیدونه. هرچی که در مورد این پرونده تونستم پیدا کنم و بهتون گفتم. از اونجایی که پروندهشم جدید نیست و قدیمیه، بعید میدونم که چند روزی که بیام بهتون بگم که این تئوری رو دادن، این اتفاق افتاده، فلان مدرک پیدا شده. از طرفی هم از اونجایی که پای پایگاه نظامی وسطه، حداقل من یکی فکر میکنم که این پرونده تا ابد حل نشده باقی بمونه. مرسی که تا آخر ویدیو رو با من همراه بودید. تا یه ویدیوی دیگه، فعلا